چند وقتیه که یه اسم توی رسانه‌های نظامی دنیا و محافل میلیتاری زیاد تکرار میشه، اسمی که غربی‌ها خیلی بهش واکنش نشون دادن و در موردش صحبت میکنن. یه سامانه پدافند دوربرد که بهش لقب S400 ایرانی رو دادن، یه پدافندی که میگن ارتفاع بالا و برد دور آسمون ایران رو یه جور دیگه قراره امن بکنه و به تازگی به صورت جدی وارد رینگ پدافندی ایران شد. درود بر شما، اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم. امروز با یه ویدیوی بسیار ویژه پیش شما اومدم، چون مثل اینکه این سامانه حرفای زیادی برای گفتن داره و اینطوری که میگن حرف از یه سامانه پدافند هواییه که توی رسانه ها بهش لقب S400 ایرانی رو دادن. اسمش مهرانه و اگر بخوایم ساده بگیم این سیستم اومده تا یه لایه کاملا جدید و جدی به چتر دفاعی ایران اضافه بکنه. بذارید از اول شروع کنیم و ببینیم که این سامانه چیه، چی داره و چرا اینقدر سر و صدا به پا کرده. اینم سریع بهتون بگم اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنین تا از ویدیوهای آینده ما باخبر بشین. لایک هم فراموشتون نشه. اما مهران دقیقاً چیه؟ هسته اصلی آتشبار مهران از 4 موشک روی یه پرتابگر جعبه‌ای، یه رادار آرای فازی و یه سامانه اپتیکی بلند برد تشکیل شده که همشون روی یه خودروی تاکتیکی سوار شدن، یعنی یه بسته کامل و متحرک. کنار این هسته اصلی هم خودروهای کمکی وصل میشن که هر کدوم 6 تا موشک اضافه با پرتابگر جعبه‌ای دارن. این یعنی مهران نه یه سکوی تنها بلکه یه شبکه چند لایه از قدرت آتیشه که میتونه به سرعت گسترش پیدا بکنه. نکته جالب اینجاست که مهران قرار نیست جایگزین چیزی بشه، بلکه اومده تا حلقه گم شده شبکه پدافندی رو کامل بکنه، یعنی جایی که سامانه‌های دیگه از نظر برد یا نوع تهدید محدودیت داشتن مهران اونجا رو پوشش میده. اما موشکاش 2 تا موشک با 2 تا ماموریت. مهران با 2 موشک کار میکنه. اولی مهران 1 که در واقع وارث موشک 200 کیلومتر برد 3 خرداده، یعنی یه اسلحه‌ای که قبلا امتحان خودش رو پس داده و حالا با یه هویت جدید وارد این خانواده شده. دومی مهران 2 که برد اعلام شدهش تا 320 کیلومتر هم میرسه، یه جهش محسوس نسبت به نسل قبلی. پرتابگر یا همون تلار سامانه هم طراحی هوشمندانه‌ای داره. 4 موشک روی 2 بازوی مستقل نصب شدن که هر بازو توی ارتفاع آزادی حرکتی جدا داره و کل مجموعه موشک‌ها و رادار هم میتونه توی صفحه افقی بچرخه. رادار و اپتیک هم به هم متصلن و موقع جابجایی صاف میخوابن روی بدنه تا کمترین حجم فیزیکی رو داشته باشن. یه طراحی که هم چابکی میده هم مخفی کاری. اما اینی که رسانه ها در موردش میگن، یعنی میگن S400 ایرانی، یعنی چی؟ و آیا این ادعا درسته یا نه؟ رسانه‌های ایرانی مهران رو با S400 روسیه مقایسه میکنن، سیستمی که یکی از آخرین نسل‌های عملیاتی پدافند دوربرد روسیه محسوب میشه. از نظر مفهومی هر 2 تا سامانه یه فلسفه مشترک دارن، ترکیب رادار قدرتمند با چند نوع موشک برای پوشش لایه‌های مختلف ارتفاع و برد. طرفدارای این مقایسه میگن که چون مهران از تکنولوژی جدیدتری استفاده کرده و طراحیش هم بروزتره، شاید از نظر برد عملیاتی موشک‌ها حتی عملکرد بهتری هم نسبت به S400 داشته باشه. البته باید صادق باشیم، اینجور مقایسه ها بیشتر بر مبنای ادعاهای رسمی و تحلیل رسانه‌ایه، نه یه تست میدانی مستقل و شفاف که بشه 100% روش قسم خورد. S400
سالهاست توی میدون واقعی امتحانش رو پس داده و برد موشکاش توی بعضی از نسخه ها تا 400 کیلومتر هم میرسه، در حالی که مهران هنوز داره اعتبار میدانی خودش رو میسازه. اما خب بخش جذابتر مقایسه یعنی مقایسه با نمونه‌های غربی و شرقی. حالا اگر بخوایم دایره رو بازتر کنیم میتونیم مهران رو کنار چند نمونه دیگه هم بذاریم. سامانه پاتریوت آمریکایی رو در نظر بگیرید. پاتریوت بیشتر روی رهگیری دقیق و چند لایه با موشک‌های هدایت شونده رادار فعال تمرکز داره و شهرتش به خاطر دقت بالاست، هرچند بردش نسبت به مهران 2 کمتره. یا سامانه بوک روسی که برد کوتاه‌تر و میانبردتری داره و بیشتر برای پوشش سریع میدون نبرد طراحی شده، نه دفاع استراتژیک دوربرد. از سمت شرق هم میشه به سامانه‌های HQ9 اشاره کرد که از نظر مفهوم طراحی شباهت‌هایی هم به S400 داره و بردش هم در محدوده مشابه همین سامانه است. نکته‌ای که مهران رو توی این جمع متمایز میکنه ترکیب رادار آرای فازی و اپتیک روی یه خودروی تاکتیکی واحده که چابکی و سرعت استقرارش رو بالا میبره. یه امتیاز که خیلی از رقبای بزرگتر و سنگین‌تر اینقدر راحت اون رو نداشتن. اما بریم سراغ یک مقایسه داخلی و جذاب. مهران در برابر پدر خودش سوم خرداد یه سامانه شناخته شده با برد حدود 200 کیلومتره که حالا به عنوان مهران 1 وارد خانواده مهران شده. یعنی مهران عملاً یه ارتقاء نسلیه، نه یه محصول از صفر تولید شده. چیزی که اضافه شده موشک مهران 2 با برد 320 کیلومتر که عملاً برد عملیاتی سیستم رو 1.5 برابر بیشتر کرده. علاوه بر این ترکیب پرتابگر با بازوهای مستقل و رادار و اپتیک یکپارچه یک سطح از انعطاف پذیری میدانی به مهران داده که توی نسل سوم خرداد به این شکل وجود نداشت. پس میشه گفت مهران دقیقاً همون مسیری رو طی کرده که خیلی از سامانه‌های پدافندی دنیا طی می‌کنن. از یه پلتفرم پایه شروع میشن و نسل به نسل برد و دقت و انعطاف پذیریشون بیشتر میشه. اما به بخش جذاب ویدیو رسیدیم. مهران در برابر تهدیدهای واقعی چه کار میتونه بکنه؟ از جنگنده تا کروز. همراه من بمونید. حالا برسیم به بخشی که همه منتظرشن. مهران واقعا در میدون واقعی چی کار میتونه بکنه؟ این بخش رو بر اساس اطلاعات‌های فنی منتشر شده و شبیه سازی‌ها میخوایم توی تقابل قرار بدیم که ببینیم چه اتفاقی میفته. اول از همه بریم سراغ جنگنده ها. با ورود مهران به خط دفاعی، جنگنده های متخاصم اینجور که نشون میده عملاً مجبور میشن حداقل 300 کیلومتر از مرزهای هوایی فاصله بگیرن. این یعنی چی؟ یعنی طیف گسترده‌ای از بمب‌های هواپرتاب بردشون حدود 100 کیلومتر عملاً از دور خارج میشن، چون جنگنده حاملشون اصلا نمیتونه به فاصله لازم برای شلیک نزدیک بشه. این یعنی دشمن مجبور میشه یا از راه دورتر و با دقت کمتر عمل کنه یا سراغ ذخایر محدودتر و گرونتر موشک‌های کروز تهاجمی بره. و اینجاست که بحث موشک‌های کروز مثل تامهاک جالب میشه. اینطور که در موردش گفته میشه مهران با موشک‌های 320 کیلومتری خودش نه فقط جنگنده بلکه اهداف بزرگتر و آسیب پذیری مثل بمب افکن‌ها، هواپیماهای سوخرسان، ترابری راهبردی و هواپیماهای شناسایی و رادارهای پرنده رو هم تهدید میکنه. هواپیماهایی که معمولاً دورتر از خط مقدم و بیرون از برد سامانهای تاکتیکی هستند. اینجاست که میتونه یه کاری انجام بده و بتونه زنجیره هدایت و پشتیبانی حمله‌های کروز رو هم ضعیف بکنه، چون خیلی از عملیات‌های دقیق کروز به داده‌های لحظه‌ای همین هواپیماهای شناسایی و رادار پرنده وابسته‌اند. یعنی مهران به جای اینکه فقط دنبال رهگیری تک تک موشک‌های کروز باشه، با دور کردن پشتیبان‌های هوایی عملاً اثر دفاعیش رو یه پله بالاتر میبره. البته باید اینجا هم رو راست بود. رهگیری مستقیم موشک‌های کروز کم ارتفاع و چابک همیشه یکی از سخت‌ترین چالش‌های هر سامانه پدافندیه از جمله S400 و عملکرد واقعی مهران هم توی این سناریو هنوز باید توی میدون واقعی محک بخوره. ولی خب بازم طبق ادعاهای رسانه‌ها سامانه‌های جدیدی وارد میدون شدن، من جمله سامانه‌های زوبین، دسپول، مجید و سامانه‌های ارتفاع پست و متوسط که قرار این شکاف رو پوشش بدن. و اینطور که گفته میشه در کل رینگ پدافندی ایران داره تحولای خیلی مهمی رو
به خودش ببینه. در نهایت مهران قرار نیست به تنهایی کاری انجام بده. مثل بقیه سامانه پدافندی به رادارهای کشف و شناسایی اولیه وصل میشه تا بهترین لحظه ممکن برای درگیری با هدف رو پیدا کنه. این یعنی مهران یه حلقه از یه شبکه بزرگتره، نه یه جزیره تنها. اما بیاین یک مقدار موضوع رو جذاب‌تر کنیم. بیاین دقیق تر بشیم و طبق اطلاعات فنی منتشر شده از مهران و شبیه سازی‌ها بریم ببینیم که در برابر هر کدوم از این جنگنده های دنیا چه شکلی از تهدید محسوب میشه، چون همه جنگنده ها که یه جور نیستن. F-35 این جنگنده به خاطر طراحی پنهانکار شهرت داره. یعنی سطح مقطع رادارش خیلی کوچکتر از جنگنده‌های معمولیه و همین باعث میشه که فاصله کشف رادارهای معمولی نسبت بهش به شدت افت کنه. اینجا نقش رادار آرای فازی مهران در کنار سامانه اپتیکیش پررنگ میشه، چون اپتیک وابسته به سیگنال رادار نیست و میتونه یه لایه کشف مکمل باشه. با این حال باید صادق بود. عملکرد واقعی هر سامانه زمینی در برابر جنگنده‌های پنهانکار همیشه یکی از مبهمترین و بحث برانگیزترین بخش‌های تحلیل پدافند هواییه و هیچ ادعای قطعی و قابل اثباتی دربارش نمیشه کرد مگر اینکه واقعا اتفاق بیفته، مثل عملکرد سامانه دسپول که توی ویدیوهای قبلی خدمتتون گفتیم. اما F-15 این جنگنده برخلاف F-35 طراحی پنهانکار نداره و سطح مقطع راداریش به مراتب بزرگتره. یعنی از نظر تئوری رادار مهران باید بتونه خیلی زودتر و از فاصله دورتر ردش رو بگیره. همین موضوعه که باعث میشه F-15 برای حفظ امنیتش مجبور بشه فاصله بیشتری از خط مقدم بگیره و بیشتر به سلاح‌های دوربرد و دوریستا و کروز تکیه کنه تا نزدیک شدن مستقیم. اما F-16 این جنگنده هم مثل F-15 پنهانکار نیست، ولی سبکتر، چابکتر و سطح مقطع راداریش هم یه خورده کوچیک‌تره. در بین F-35 و F-15 یه جای میونی داره. یعنی مهران میتونه از فاصله قابل توجهی ردش رو بگیره، ولی نه به همون راحتی F-15. جنبندی این بخش اینه که مهران در برابر جنگنده‌های غیر پنهانکار مثل F-15 F-16 طبق مشخصات فنی و شبیه سازی ها حرفایی برای گفتن داره، ولی در برابر F-35 بیشتر باید روی ترکیب رادار اپتیک و اتصال به شبکه پدافندی بزرگتر حساب کنه تا یه رهگیری تضمین شده. اما موشک کروز و پهپاد انتحاری اینا از جنس دیگه ای از تهدیدن. اینا معمولاً کم ارتفاع، کنتر و با سطح مقطع راداری خیلی کوچیک پرواز میکنن که همین باعث میشه کشفشون برای هر سامانه رادار محوری از جمله مهران سخت‌تر از کشف جنگنده باشه. تکلیف پهپاد انتحاری از نظر سرعت و مانور روشنه. اینجور اهداف کند و کم مانورن، پس اگه یه بار کشف بشن رهگیریشون نسبت به یه هدف سریع خیلی راحت تره. چالش اصلی روی خود کشف به موقعشونه، نه رهگیری بعد از کشف. موشک کروز تامهاک یا موشک‌های کروز یه چالش جدی‌تره، چون هم کم ارتفاع پرواز میکنه، هم میتونه مسیر پروازیشو تنظیم کنه که از دید رادارا فرار کنه. قبلا هم گفتم بهتون که مهران زیاد برای این کار مناسب نیست، نه اینکه نتونه، اما خب سامانه‌های دیگه‌ای باید توی این بخش نقششون رو ایفا کنن. نمیشه از این نکته گذشت که همین الانم ایران درگیر تنش نظامیه. بعد از چند مرحله درگیری مستقیم الان یه آتشبس نسبتاً شکننده برقراره، در حالی که دشمن دوباره به سمت فشار اقتصادی و محاصره دریایی برگشته. طبیعتاً این شرایط دقیقاً همون میدونیه که هر ادعایی درباره سامانه‌های پدافندی ایران که جدیداً اضافه شدن از جمله مهران باید توش محک بخوره. پس اگر بخوایم خلاصه بکنیم، مهران یک تکامل هوشمندانه از 3 خرداد که با اضافه شدن موشک برد بلند و طراحی چابکتر خودشو به یه بازیگر جدی توی رده سامانه‌های دوربرد دنیا معرفی کرده. مقایسش با S400 بیشتر از جنس همرده‌ای بوده و مفهومیه تا برابری کامل، و در کنار نمونه‌های غربی و شرقی هم با ترکیب چابکی و برد جایگاه خودشو پیدا کرده، اینطور که نشون میده. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. حتما نظراتتون رو برامون بنویسین. سعی میکنم تا اونجایی که میشه شخصا اونا رو بخونم و جواب بدم. لایک یادتون نره، چون همین لایک های شماست که به کار ما ارزش میده. در پایانم مثل همیشه اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.